تو استودیو بودم داشتم نگاه میکردم. از وقتی اومدیم اینجا خب دیوارا رو آماده کردیم، میزا رو طراحی کردیم، این یکی میزه رو اضافه کردیم. برای دکور پشت این قفسه ها رو گرفتم، میکروفون رو عوض کردم، از همه مهمتر دوربین رو تغییر دادم، لنز جدید گرفتم. اما بازم جای یه چیزی کمه. تو گوشیم یه نگاهی انداختم و تصمیم خودم رو گرفتم. باید میرفتم. پس کفشامو پوشیدم، در رو بستم، حسین رو صدا کردم، دستاشو گرفتم و به زور بردم. استف رو گرفتیم و راهی شدیم. سلام آقای سرابندی عزیز، درسته؟ تلفنی صحبت کردیم ولی خب الان حضوری اولین بار که دیدیم. امیدوارم که امروز بتونیم یه چند تا نور خوب انتخاب کنیم با راهنماییتون. قربونه. خوبی؟ وقت بذاریم حالا یه چند تا نور با هم ببینیم. قربونه. سخت شد. من با این نورایی که اینجا دیدم یکم فکر کنم انتخابم سخت شد. من باید فکر کنم از خودت راهنمایی بگیرم، هم فضای کاریمو نشونت بدم. اینه فضای کاریمو. تو این ویدیو بررسی مثلا یوتیوبی دیدی احتمالاً. تکنولوژی حالا مثلا گوشی بررسی میکنم. ما فقط حالا گجت و اکسسوری. استودیو و دیوارمون تیره است. یعنی اول شخص میشینه راجع به یه محصولی صحبت میکنه، یه خود شخص یه سری تصویرای اینسرت. دقیقاً همین دو تا بخش اصلی رو داریم. بیرون خیلی اصلا فیلم برداری نداریم. اگه هم تک داشته باشیم دیگه نورپردازی رو فکر کنم بی خیالش میشه. بعد دو تا سوال یه نور مقدماتی گرفتیم، الان نیازه که آپدیت بشه. میخوام این سری حرفه‌ای باشه دیگه. دفعه بعدی دوباره 6 ماه بعد، یه سال بعد محمد کنارش یکی اضافه شد، نگه که حالا که شدیم تیم اون 2 نفر 3 نفر آقا این نور جواب نمیده، زایه است، مثلا باید حرفه‌ای تر شه. میفهمم چی میگی. دو تا سوال بپرسم بعد یکی دو تا مدل بهت معرفی کنم و ادامه داستان. اینکه بادی دوربینت چیه؟ 7C. لنز چی؟ لنزمون هم لنز سونی 50 پرایم اف 1.8. بعد اینکه معمولا رو چه دیافراگمی تصویر می‌گیری؟ معمولا هم همون اف 1.8 می‌گیریم. حالا یه وقتایی ممکنه اگه لنز رو عوض کنیم تصویر اینسرتی داشته باشیم، ممکنه اف 4.5 هم با اون یکی لنزمون داشته باشیم. یعنی باید دو تاشو جواب بده. آره بعد جفتشو کار بکنه. ببین دو سه تا مدل هست، میتونی بری باید بری سراغ لاین فورزای نانلایت. میتونی 150 شو بگیری یا 300 شو بگیری. من امیدوارم 150 جواب بده. راضی بشه. آره. بریم شوروم فورزا 150 رو ببینیم، فورزا 300 هم ببینیم، روشنش می‌کنیم اونجایی که آره اگه باز دارید بتونیم ببینیم که ما همون. آره شوروم طبقه بالا بود. خیلی ممنون. دمت گرم. بفهم. آقا عجب شورومی. چت رو باید بخریم حسین. آره بریم سراغ نور. بریم فورزا 150 رو بهت نشون بدم، بعد بریم سراغ اونی که خودم بهت پیشنهاد میدم دیگه. فورزا 150 که بهت گفتم اینه، ابعادی نسبت به اون فورزا 300 کوچیک‌تره. قیمتی هم قیمت مناسب‌تری داره. 150 وات بایکالر، یعنی از 2700 تا 6500 میتونی دمای رنگش تغییر بدی. ولی با توجه به صحبتی که ما هم کردیم، اون داستان لنز دومتون که مثلا مینیمم دیافراگمش رو 3.5 4 ایناست، این ممکنه که تو آینده همون داستان پیش بیاد. یعنی یه جا کم بوده نور احساس کنی. آره مجبور شی که یه نور بکاپی تهیه کنی که مثلا اینو یه ذره پوششش بده، بتونی دیافراگمتو مثلا یه ذره ببندی، یا تو جایی که فاصله نورتو بخوای زیاد کنی بهت راه نده که نورتو خیلی نزدیک بذاری. ممکنه که این داستانا رو برات درست کنه و مجبور شی دوباره یه هزینه‌ای بکنی، دو شاخش کنی. آره دو تا شاخه بکنی و در نهایت از اون فورزا 300 هم بیشتر میشه. دو تا این از اون گرون. آره این میشه مثلا 34 خورده، این میشه 28 خورده، حدود 28 روی این پایه‌ها وای میست. این مانتش هم اف ام ولی این مانتش بوئنزه. بریم اون یکی برات روشنش کنم ببینش. این ولی اینم بایکالره، یعنی از 2700 تا 6500 اون امکان تغییر دما رو داریم. ابعادی یه ذره بزرگتره، مانتش بوئنزه. این مانتی که میگه نمیدونم. دهنه اتصال شکل دهنده یه ذره بزرگتر از اون، چون کلا ابعادی کوچیک‌تره، دهنش هم کوچیک‌تر طبیعتا. یه مانت کوچولویی براش درست کرده که مودیفایر هم براش زده ها، ولی خب
با تبدیل و اینا مثلا یه ذره چیزه. یعنی دستمون بازتر واسه اینکه چیزای دیگه بخوام بهش متصل کنیم. مانیتوری از قبل داشته باشی از برند دیگه‌ای بخوای بزنی رو اون 150 هم میتونی بزنی. ولی احتمالاً تبدیل می‌خوام. بونز داره که نه اصلا رو خودش هست، هدیه است رو خودش. یه تفاوتشون اینه که بجز اینکه این 300 وات یعنی به اندازه 2 برابر اون خروجی نور داره، این بالاست هم هست، یعنی مرکز کنترل میتونی الان من اینجا بستم اصلا یه جای دیگه است. آره میتونی بذاری این پایین، کنترلش یه ذره راحت‌تره، تو ارتفاع راحت‌تر میتونی مانتش کنی و این داستانا. این الان افکت داره، اون افکت داره، همشون افکت. بعد افکت‌ها چجوری ان افکتیو بودن اصلا یعنی چی؟ ببین یه سری چیزا مثلا رعد و برق و آره مثلا استورم هست، پاپاراتزی هست که فلاش عکس میگیره، ممکنه یه جایی تو ویدیوهای یوتیوبی آدم بخواد ویدیو به درد میخوره. آره این مثلا یه بد بالب داره که یه لامپ خرابه، مثلا این فیلم ترسناکه که تو سالن بیمارستان یه لامپ پرپر میزنه. ولی آره من نظرم اینه که فورزا 300 گزینه مناسب تریه برات، ولی خب انتخاب نهایی. اینم میشه روشن بکنی؟ آره چرا نمیشه، گذاشته میشه روشن کنی. این نور الان با اینکه اینجا حالا چراغش روشنه فکر کنم خیلی قوی تره از نه این جواب میده با توجه به اینکه میخوای یه مودیفایر هم روش بذاری. الان خب با این کاسه استاندارد شدت نورش باز خیلی بیشتره. نظره؟ به نظرم نیاز داری. ببین باید به این فکر کنی که آره بحث پوله، ولی خب دوباره میخوایم مثل سری قبل نشه دیگه. یک سال دیگه نگی چرا اونو گرفتم کم بود، ای کاش از اول بیشتر میگرفت. چون اون قبلی ها رو که گرفتیم بالاخره پشیمونیم از اینکه گرفتیم. بهتر بود از اول یه ذره بیشتر هزینه می‌کردیم، یه چیزی می‌گرفتیم که بیشتر خرج کنه. البته احتمالاً اون برای تصویر اینسرتی رو میزمون با اون یکی لنز احتمالاً کم میاد. 150 آره روی 4 و 5 اینا روی یا باید لنز بگیریم با دیافراگم، یعنی منو تو این دورای قرار میدی. دورای خیلی یا اینکه هم لنز بگیریم هم این، اونم راه سوم. مانیتورم اضافه شد. خدا شکر صندلی کارگردانی ندارن، کارگردانی بخوایم بکنیم. اونم اگه بخوایم میارم برامون. پایینه. استرس میده. حالا این پارابولیکه پس فکر کنم 90 منطقیه، چون 60 که کوچیکه، خودت هم میگی 120 نیاز من نیست. آره 120 اصلا بزرگی میاد در اینو فقط راستش حلاجی نشد که بگیرم. ببین بهت میاد به کارت، ولی میتونی الان نگیری بعداً بگیری اگه موجود باشه. این ترفند آخر رو زد علیا، میتونی الان نگیری ولی بعدا شاید نباشه. فقط یه داستانی داره با توجه به اینکه فورزا 300 رو انتخاب کردی فکر کنم. آره و اینکه نور خیلی ارزونی نیست، مثلا 27 30 تومن نوره. سافت باکس هم سافت باکس بزرگیه، این ولی سپایه جوندار براش بگیری. یعنی سپایه 800 دیگه سپایه 800 که مثلا یه ذره سپایه سبکی و اینا نورتینا رو خطر میذاره. سپایه خوبات چند نوع بعد اینجا هم آدم نماده که این سپایه ارتفاعش نزدیک 3.45 ایناست اگر اشتباه نکنه، اون زمان دقیق ندارم. وحشتناک سپایه قویه، قیمتش هم فوق العاده ارزونه. نه جدی؟ 550 الکی. آقا ماشاءالله 5 تومن هم واسه سپایه چاره‌ای نداری برای پارابولیک و اینا، خیلی چاره‌ای نداری. راهی نداره که ثابتیم، ما استودیو ثابته، یعنی بذاریم دیگه دست نمیزنیم. آخه نور بزرگیه، سافت باکس هم سافت باکس بزرگیه، خیلی گزینه دیگه‌ای هم میتونی بگیری، ولی من پیشنهاد من نیست. خب من میتونم آخرش اعلام کنم که من دپرس شدم. بوکساید آخرش تو صدات گفت ولی من مردم. آقا حله. متاسفانه انتخابا یه جورایی راستش معین شد. یه دونه پایه‌ای که در از خیالمون راحت باشه که به نور آسیب نمیرسه، این فقط علتش اینه. این یه مورد فقط به خاطر اینکه نور خراب نشه. نور رو مجبوریم 300 بگیریم، پارابولیک هم مجبوریم 90 بگیریم. میگم بچه‌ها کارش بکنیم.
و اینم شد تصویر نهایی.